به نام خداوند بزرگ و توانا، سلام و عرض ادب خدمت علاقمندان برنامه امت وسط. در هر جایی که هستین خوب و خوش و دور از مصیبت های روزگار باشین. در خدمت شما در این برنامه آمدیم و یکی از قضایای اجتماعی که اون هم ایثار و قربانی هست صحبت خواهد کردیم در موردش و استاد هم با ما هستند، جناب دکتر محمد عاطف. در نخست اینها را خوش آمدید میگم. استاد گرامی خیلی خوش آمدید. تشکر. خوشحال هستیم که شما را داریم. زنده باشید. استاد برای ما بگوین که این قربانی و ایثار چی معنا میده؟ مراد از این چی هست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال الله عز وجل من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظیم. قربانی یا فداکاری یا مصرف کردن ارزشمندترین متاع شخصی خود ای از خواسته های دین هست و یکی از قضایی که اگر فکر و اندیشه برنامه دین بخواه با پیروزی برسه و بدون قربانی اینها مذاق میکنن. بنابراین هیچ دینی نیست که او به قربانی ضرورت نداشته باشه و هیچ قربانی نیست که هدر بروه. والله متعال طبق سنتش هر کی قربانی داد، زحمت کشید و پیش رفت، اونها چیزی رو به دست میارن. قد کلمه تضحیه یا قربانی یا تقدیم همه هست و بود ارزشمند خود در زبان عربی به نام ضحى بنفسه او بعمله و بماله، ای بدله، مصرف کرد مال خود را، نفس خود را و عمل و تلاش خود را خدا مصرف کرد. تضحیه چیزی رو گفته میشه یا قربانی که بدون مقابل باشه. شما در مقابل از او چیز مزد ملموسی نمیخواهیم. اگر مزد ملموسی خواسته است او به شراست، باز او به خرید و فروش است. قربانی چیزی رو گفته میشه که در مقابلش شما چیزی ارزشمند رو میدین و چیزی رو نمیخواین. این از منتهای باورمندی به یک راه می باشه و در اصطلاح شرعی میگن هو بذل النفس او الوقت والمال لاجل غایه اسمى. مصرف کردن نفس و وقت خود، شخصیت خود و وقت خود و مال خود به خاطر به دست آوردن بزرگترین هدفی که او را تعیین کردی یا بزرگترین هدفی که آرزومندش هستی. بزرگترین است چیزی که هر کسی که به چیز معتقد باشه، مثلا کسی به خدا معتقد است، بنان کوشش میکنه خوبترین چیز خود به خدا تقدیم بکنه و کسی به خدا معتقد نیست کوشش میکنه شهرت خود را به او چیز قربانی تقدیم بکنه. بنان قربانی، هر کسی که قربانی میدهد قربانی به کسی میدهد که از او بالاتر مستحقش کسی دیگری نباشه. بنان قربانی از خواسته های یک برنامه باورمندانه اجتماعی در جامعه بشری هست و بدون قربانی هیچ فکر، هیچ اندیشه، هیچ کار پیش نمی روه. به می خاطر است که والدین به خاطر حفظ اولاد خود و خانواده خود قربانی می دهد. مثلا اولاد به خاطر پدر و مادرش قربانی می دهد. ملت به خاطر حفظ کرامت انسانی و رفاهیت اجتماعی خود قربانی می دهد و در نتیجه کلی از یا بعد از نتیجه فیزیکی دنیا آرزومند آخرت و اجر آخرت هم می باشه. درست. یعنی قربانی عامتر اگر معنا کنیم از خودگذری بگوییم دیگه میشه. یکی خودگذری است، یکی تقدیم چیزی جدید است به خاطر خدا و زیباترین متاع خود را به خاطر خدا میدین. یعنی این که آدم میگذره این یکی از نوع قربانی هاست. اما آن چیزی که ارزشمند است، ارزشمندترین چیز خود را میدهی، دادن است. به می خاطر قربانی که ابراهیم علیه السلام تقدیم کرد، باز الله متعال گفت که یا ابراهیم قد صدقت الرؤیا، شما خوابی که از طرف خدا با شما من حیث وحی پیامبری داده شده بود که پسر خود ذبح کنین، شما به راستی تقدیمش کردن و فدیناه بذبح عظیم که باز یک قربانی خوبی رو به خدا باش تقدیم کرد. این قربانی در راه کی باشه؟ الله متعال. درست. ولی چیزی که به خاطر خدا میدی نتیجه ملموس دنیایشه به خاطر امی قربانی ها میخواهی. اینطوریست که در دنیا چیزی را نمیخواهی. چیزی هست. اگر به خاطر پدر و مادر باشه یا به خاطر جامعه باشه، مثلا جامعه را مرفه میسازی، خدمت والدین میکنی، خدمت اولاد هستی، در خدمت فکر و اندیشه هستی، ولی اینجا که قربانی میدی که خدایا به خاطر تو این کارو میکنی که کار را پیروز بسازی.
درست. فایدهش چی است استاد؟ فواید زیاده ضرور. خب صحبت میکنه که ما در جامعه بشری قربانی ها نتایج ملموسی رو به دست خواهد داشت، ولی ارزشش برای ما یک چیزی که ما همه قضایای خود رو که بحث میکنیم از یک دیدگاه بسیار مشخص پیش میریم. همین که خالقمان امر فرموده، پیامبر اکرم امر فرموده و مسیر راه را متعیین کرده. خداوند متعال در قرآن کریم میفرمه که و اتخذ منکم شهدا، خداوند متعال میخواد که از بین شما انسانهای قرباندهی واضحی را به بشریت تقدیم بکنه، شما را الگو بر انسانیت بسازه. و یکی از علمای عظیم میگن که لیکرم اون منکم اناسا بالشهاده، برخی از مردم را از بین شما من حیث الگو، شاهد، قربانده، فداکار به جامعه بشری نمایان بسازه. بیشتر هم اشاره کردیم که خالق لا یزال انسانهایی را توصیف فرموده که به مبدأ باورمندی خودشان با اساس که باور دارن قربانی میدهن. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه، از جمله انسانها و مؤمنان مردانی اند. اینجا ذکور هدف نیست، انسانهای نیرومند با هدف و با شکیمت است که او مرد باشه یا زن باشه. رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه، مردانی اند که با آن پیمانی که با خدا بستن استوار باقی ماندن. فمنهم من قضا نحبه، برخی اونها خود را فدا کردن، خود را قربانی کردن. و منهم من ينتظر، برخی دیگر در صف قربانی استادن، در راه روان هستند. و ما بدلوا تبدیلا، هرگز در مسیر راه تبدیلی را هم نیاوردن. باز الله متعال میفرمه لیجزی الله الصادقین بصدقهم، به این خاطر که خداوند متعال به اندازه راستی راستگویان انسانها را پاداش میدهد و انسانهای بی باور را و یعذب المنافقین، بی باوران را عذاب میدهد و اگر بخواد توبهشان هم اگر توبه بکنن برگردن قبول خواهد کرد. همچنین یک چیز دیگه میگم که این قربانی را خدا از همه انسان ها میخواه یا برخی از افراد مشخصی؟ نه، از انسان هایی که واقعا به خدا باورمند باشه و مخلصانه تقدیمش بکنه. الله متعال جای دیگر میفرمه ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا، شما گمان مبرین که انسان هایی که مردن اونها رفتن فوت شدن، بل احیاء عند ربهم یرزقون، اونها زندان و خداوند اونها را اکرام میکنه و روزیشان میدهن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم همچنین میفرمایند که ان تداب الله لمن خرج فی سبیله لا یخرج الا ایمانا بی، خداوند متعال میفرماید که خالق لا یزال برخی از انسانها را به خاطر رفتن به راه خودش تشویق کردن و اونها را انتخاب کردن. لا یخرجه الا الایمان بی، جز از ایمان بالای من چیزی دیگر انگیزیشان نیست. و تصدیقا برسولی، و باورمندی به پیامبران من است. ان ارجعه بما نال من اجر عظیمه او ادخله الجنه، یا او را سالم برمیگردن یا به جنت میبرم. یعنی اصلا کسی که در راه خدا قدم گذاشت به خاطر اعلای کلمت الله زحمت کشید هرگز ناکامی را نمیشناسه، یا زنده با غنیمت و اجر برمیگرده یا مرده به شهادت و جنت میرود. و رسول اکرم میفرماید ولولا ان اشق علی امتی ما قعدت خلف سریه، اگر بال امتم دشوار تمام نمیشد از هیچ سریه مدخانه نمی نشستم. سریه همان غزوه رو گفتمش که خود رسول اکرم شرکت نکرده، همان گروپ جنگی جهادی رو گفته میشه که رسول اکرم خود شرکت نکرده و اصحاب کرام رو توصیف انی اقتل فی سبیله ثم احیا، که شهید شوم بار دیگر زنده شوم، ثم اقتل ثم احیا، بار زنده شوم. فبذل النفس والشهاده فی سبیل الله هی ذروة التضحیه، یعنی گفتن که تقدیم کردن نفس و شهید شدن در راه خدا به خاطر مبدأ خیل اسمایی که حاکمیت اسلامی به خاطر اعلای کلمت الله و پیشبرد دعوت اسلامی مکلف بسازن، یعنی گدودی نباشه. مشکلی که ما داریم امروز همه چیزا مختل شده. نکته دیگری که هم بالاترین قربانی است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که ما نقصت صدقه من مال، هرگز مال به صدقه دادن کم نمیشه، به قربان دادن مال کم نمیشه. و ما زاد الله عبدا بعفو الا عزا، از خودگذری از شخصیت خود تیر شدن، اما خودگذری انسان بلند میره پایین نمیشه.
و ما شخصیت انسان پایین هم بیاد در موقع در لحظه تیر میشه، به یک جاهل سکوت میکنی، در مقابلش حرف نادرست که اون نثار که جوابش نمیدهی و عفو میکنی که نمیدانن، خدا خودت میدونی و کارت. و ما تواضع احد الا لله رفعه الله. هیچ کسی به خاطر خدا در مقابل چیزی تواضع نکرد و خدا بلندش میسازد. در قضایی که پیشتر شما اشاره کردین است که ما چرا قربانی میدهیم، علت قربانی دادن چیست؟ ما چرا من حیث کسی که در جامعه اسلامی زندگی میکنه به یک امت خیلی ارزشمند نسبتش میشه که امت اسلامی هست و در مقابل چی به دست میاریم؟ چرا قربانی میدهیم؟ اول است که ما به خاطر نصرت دین خود، یعنی هر کی قربانی میده به این معنی که قربانیش باید در اکانت دینیش جمع شود، در اکانت فکر اندیشیش جمع شود، هوایی نباشه. الله متعال هیچ چیزی رو بدون هدف نمیپذیره و هر کاری که کسی انجام میدهد یک نیت بکن به خاطر چی. بنابراین اینجا اگر نصرت دین نباشه، سربازی چه معنا دارد؟ مال خود را به هدر مصرف کردن چه معنا دارد؟ وقت خود را مصرف کردن چه معنا دارد اگر نصرت دین خدا نباشد؟ همچنین دومین هدفی که از قربانی شریعت اسلامی در جامعه بشری او را و امت ما رو مکلف میسازه و ملت ما ضرورت داره است که ما به خاطر تکافل اجتماعی و همدردی اجتماعی قدم بگذاریم. اگر مال خود را به فقیر میدهیم یا مشکل اساسی رو رفع میکنیم یا مریضی رو کفالت میکنیم یا به درد نادانش میرسیم، بیمونه که ما امت خود را پیش میبریم و در سرفرازی امت ما سرفرازی دین ماست و در سرفرازی دین ما خدای من راضی میشه. همچنین در تضحیه تقوی امت است. متاسفانه امروز خودخواهی ها به سرحد شده که حرف از مشترکات دینی گفتن را بیگانه پرور میگن. چطور یعنی؟ به این معنی که اگر حرف زدیم از مقدسات دینی خود، از بیت المقدس صحبت کردیم، از امت مسلمه صحبت کردیم، از مظلومات امت داد زدیم، این نام بیگانه پرورن. غربی ها و دیگرها کوشش میکنن که ما را تکه تکه کنن، به هم متفرق بسازن و بالاخره باز بگوین که لقمه های تمام عیار است که هر کس نقطه خود را بردارن. به می خاطر است که تقوی امت ما به قربانی ضرورت دارد. برخی از منافع تیر میشیم، مصرف میکنیم که ما وحدت امنیتی داشته باشیم، وحدت اقتصادی داشته باشیم، وحدت سیاسی داشته باشیم، مثل که دیگرها برای خود ملل متحد درست کردن و به خاطر شورای امنیتشان پولهای هنگفت را به نام همکاری به ملت‌هایی که ذلیلش میسازن میریزن. چرا ما مسلمان خودمان ندهیم؟ دقیقاً. به می خاطر ما چرا قربانی ندهیم؟ دقیقاً. در پهلوی ازی قربانی در تراحم و همبستگی خانوادگی و جامعه اسلامی استفاده میشه. ما با پای خود باید استاد باشیم، هرگز مسلمان باید به غیر مسلمان محتاج نشود. اگر ما این امت خود را از احتیاج میکشیم باید قربانی بدهیم، با مال، به نفس و به تکنولوژی و به هر چیزی که داریم. همچنین در عزتمند زندگی کردن قربانی میخواهم. اگر ما یک افتیده خود را، دیوانه خود را، مدهوش خود را صحتمند میسازیم، بدون پول نمیشه، بدون قربانی نمیشه. همین جاست که حتی در شریعت اسلامی اگر در قوم دیوانه و نافهم قتل بکنه، مجموعه قوم مکلف است که دیت زور بپردازه که 100 شتر میشه و هر شتر حد اوسط 50,000 افغانی و کم بالاتر از این قیمت داره. و نهایتا اگر بخوایم که خوشبخت زندگی بکنیم و مثلا در سیمای ملت ما، امت ما، بیوه ما، یتیم ما غم و اندوهی دیده نشه، قربانی ضرورت داره. بنان سعادتمند زندگی که وقتی که انسان به کوچه و بازار میبره، باور بکنید احساس خوشی نمی کنیم، به خاطر که یک تعداد محدود داراست و نامحدود نادار است. ببینن چگونه احساس سعادت بکنه انسان اگه وقت انسان باشه. مثلا انسان ها با پشت خوشبختی میگردن. باید خوشبختی فردی واقعا کچفهمی است. ما خوشبختی اجتماعی را میخوایم که مرد ما، زن ما، ری سفید ما، پیچه سفید ما و جوان ما احساس ناراحتی نکنه. وقتی که از مکتب و مدرسه برمیگردن خوشبخت باشن، ایتو نباشه که براه گشتن نتونن، از رنج ببرن که الان خانه بری چی بخوری، کاش در مکتب چند لحظه دیگه می بودیم. اجازه میتونی یک وقفه بگیریم؟ یک میان برنامه کوتاه می داشته باشیم عزیزای بیننده و دوباره با شما خواهد بودیم.
بینندگان عزیز، ادامه برنامه امت وسط هست و ما همچنان در مورد ایثار و قربانی بیشتر صحبت میکردیم. استاد گرامی با ما هستن. استاد، چند نوع قربانی داریم؟ در مورد قربانی مجموعاً به دو بخش تقسیم میشه. قربانی محمود و مشروع که خدا او را راضی میشه و قربانی، و غیر مشروع. مشروعش است که انسان باز در مشروعش چند نکته وجود داره که قربانی به نفس است. کتب علیکم القتال و هو کره لکم، بالا شما جنگیدن در راه خدا و اعلی کلمت الله فرض شده ولی شما خوشش ندارین و یک ضرورت انسانی هست، به خاطر که جهان در این جهان انسان کمزور پامال است. فلسفه و فکر و اندیشه که ابو از قوت و نیرو بهره‌مند نباشه، او مذاق است که مردم مذاق میکنه که ما وجود دارم. او دنبال روی می باشه که زیر پا میشه. امروز قوت حرف میزنه، حق را زیر پا کرده و وقتی که در پروی حق قوت وجود داشته باشه با جهان عدالت میگیرن. برو قوی شو اگر راحت جهان طلبی، که در طبیعت این جهان ضعیفان همیشه پامال می باشن. و می خاطر است نخستین قسمش قربانی به نفس است، دومش قربانی به مال است. و کسی که مال را قربانی ندهد، اون ملتی که و امتی که مال به خاطر اعلای کلمت الله و به خاطر کفالت تکافل اجتماعی و به خاطر سرفرازی علمی خود مصرف نکنه، اونها عقب میمانند. و ما لکم الا تنفقوا فی سبیل الله، چرا شما در راه خدا یا در راه اعلای کلمت الله یا به خاطر اعلای دعوت خودتان مصرف نمیکنین؟ ولله میراث السماوات والارض، در حالی که همه هست و بود مادی از خداست. انسان وقتی که آمد هیچ نداشت، وقتی که میرم هیچ نمی داشته باشه. طفلی که تولد میشه مسکین است و مرده‌ای که میرم مسکین است. بینن این مسکین چرا با مالی که خدا در زمین خلقش کرده و خاطر رفاهیت زندگی انسانی هست و به خاطر با هدف ساختن جامعه است، چرا این کار نمیکنه؟ باز میگه لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح و قاتل، هیچگاه انسان های مصرف کننده و مبارز قبل از فتح و پیروزی با انسان بعد از فتح و پیروزی برابر نیست. و خداوند متعال در اخیر میفرمه من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا، خداوند متعال خیلی کریم هست، آنچه که خودش به ما داد از خودش از ما قرض میخواه، هرچی که هست از خداست. باز می کیست که شما به خدا قرض بدهد؟ ما مثال های زیاد در سنت رسول اکرم داریم که امی آیت شریف که نازل شد صحابه کرام گفتن که ربنا یستقرضنا، خالقمون از ما قرض میخواد. گفت بله. ابو دحداح گفت که یا رسول الله ان لی بستان والاملک سواه، ما یک باغ دارم از او طرف چیزی دیگری هم نیست، این به خدا قرض دادم. ابو دحداح رسول اکرم گفت ربح البیع یا ابو دحداح، باز خیلی بیع بسیار خوبی کردی. رفت با کنار باغ به خانم خود گفت یا ام دحداح اخرجی و اخرجی با ابنائکی، برای اولادم بکش. گفت چرا؟ گفت من با خود به خدا قرض دادم. زنش نگفت که خود گفت ربح البیع، بسیار بیع کار خوبی کردی. همچنین تضحیه به قسم دیگهش غیر مشروع است، کویست که به خاطر شهرت باشه، به خاطر تعصب باشه، به خاطر قوم پرستی باشه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به روایت ابو موسی اشعری میفرماید که جاء رجل الى النبي صلی الله علیه و سلم فقال یا رسول الله ما القتال فی سبیل الله، جهاد و قتال چه معنا دارد؟ فان احدنا یقاتل غضبا، برخی ما خشمگین میشه می جنگن، و یقاتل حمیتا، برخی به خاطر حمایت از قبیلش می جنگه. فرفع الیه رأسه، رسول اکرم به سویش دید. قال و ما رفع الیه رأسه الا انه كان قائما، هرگز و میگن که وقتی که سر خود پایین که ایستاد شد و دست از کله خود بلند کرد، رسول اکرم گفت قال من قاتل لتكون کلمت الله هي العليا فهو في سبيل الله، تنها و تنها، آن جنگ و مقاتله در راه خداست که به خاطر خدا باشه، دیگه کلش جاهلیت است و مذموم از قربانی ها بدان است. از دی راستا میشه که روی برخی از صورت های یا اشکال قربانی هم صحبت کنیم که بلندترین شکل و صورت مثال قربانی به نفس است که وقت انسان خود فدا میکنه. دومش مالش است که در خدا مصرفش میکنه. و شرایط هم داره از خود. طبعا بی خاطر است که ما وقتی که تقدیمش میکنیم به یقین باشیم که ما به خاطر خدا تقدیمش میکنیم. امروز بعضی کسای دیگه هم هست که به خاطر خدا تقدیم میکنه جان خدا، ولی کم نیستن.
بیمانه که مبارزه در راه خدا و نفس خود را، یعنی از هم هست و بود خود تیر شدن و از مناصب و جاه و جلال تیر شدن، به خاطر دعوت خود را وقف کردن و به خاطر اعلای کلمت الله خود وقف کرد، امی نفس است. یک نکته غلط فهمی نشوه که تنها کشته شدن تقدیم نفس است. یه غلطی میشه که کسی که مسلح نجنگید او نفس خود تقدیم نکرده، او یک از انواع تقدیم نفس است. وقتی کسی که از خود هم هست و بود خود تیر میشه و هم زندگی خود را وقف دعوت و فکر و اندیشه خود میکنه، به خاطر خدا تیر شده و همچنین مال خود را در راه مصرف میکنه. این دومین راهش است که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میفرماید و حضرت عمر از روایت میکنه که امرنا رسول ان نتصدق فوافق ذلك عندي مالا. رسول اکرم ما را با چه تشویق کرد به صدقه و مال هم داشتم. باز گفتم که امروز ما با حضرت ابوبکر صدیق مسابقه میکنم. فجئت بنصف مالی، نصف مال خود در جیش العسره غزوه تبوک آوردم و دیدم که ابوبکر صدیق چیزی را آورد که ما حیران ماندم. باز گفت که ابوبکر صدیق آمد، یا ابوبکر ما ابقیت لاهلک، چی ماندی؟ گفتی چی رم نماند، خدا و رسول من دیگه همه چیزی که داشتم آوردم. سومین شکلش و صورتش قربانی به وقت است که به خاطر علم و دانش و فهماندن دیگر و تربیت دیگر مصرف بکنیم. تضحیه به بدن است که انسان او چه میکنه. و نکته خیلی مهمی دیگری که هم داریم در قربانی ها که وقت سر ما کمی نکنه، موانع است که چرا برخی از مردم قربانی نمیده. چی باعث میشه؟ یعنی موانع قربانی چیست؟ وقتی که انسان با خدای خود رابطه خوب نداشت، انگیزه قربانی میموره. اخلاص انگیزه قربانی هست. وقتی که انسان به خدا باورمند بود و باز به تجارتی که با خدا آغاز کرده باور داشت و به ثوابی که در آخرت منتظرش است باور داشت، قربانی میده و الا قربانی نمیده. ضعف ایمان هم باعث میشه. طبعا امیر که اخلاص با خدا نبود ضعف ایمان است. دومی است که خودخواهی مانع قربانی میشه. مال داری، ثروت داری، توانمندی داری، می چرا مصرفش بکنی؟ یعنی امی خودخواهی است که مادام دیگران نداشته باشه، همو هستی خود را با دیگران شریک نمیسازی. یعنی زیاد محبت مال را دل. همچنین نکته دیگری که موانع قربانی میشه، توجه به چی است؟ زندگی مرفه کمالی است. میمونه که ضرورتم پر است، حاجتم پر است و میخوای که زیبا زیست باشی. زیبایی عیب نیست، اما که حق فقیر و جنفه فقیر جان میده. تو به خاطر پرده خود انواع هر سال عوضش میکنی، فرش خانه تر هر سال عوض میکنی، کوچ خانه تر هر سال عوض میکنی. چرا خانواده فقیر هم کاری نمیکنی؟ به ایمانه که به میک مرفه زندگی بکنی و زیبا پوش باشی و زیبا نشین باشی و زیبا صورت باشی، یعنی او طرف چرا فکر نمیکنی که او فقیری مسکینی که چرا قربانی نمیدی؟ بدگمانی به مسلمان دیگری و بی‌اعتمادی در جامعه هم مانع قربانی میشه. اگر ما علیه مسلمان بدگمان بودیم که والا این به درد ما نمیخوره، به دردش نمیخوره، فایده چی خواهد بود، بدگمان بودیم، ضعف ایمان بزرگترین مصیبت در قربانی هست که انسان در رزق خود فکر بکنه که خدا اگر مصرف چی میشه، اما که آمده چی داشتی و که میری و چی میمانه، آدم خب باید فکر بکنه. به می خاطر است که الله متعال این نقاط را مذمت کرده. همچنین تعلق با دنیا و زینتش، دل رفتگی به دنیا، دلبستگی به دنیا مانع قربانی میشه. الله متعال میفرمه یا ایها الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل الله ثاقلتم. ای مؤمنان چرا شما عقب مانده شدین، در خانه خود باز نشستین که زمانی که شما را فریاد داده شد که به سوی خدا برگردین، با قتال فی سبیل الله و جهاد فی سبیل الله و با قربانی خدا تقدیم بکنین، ارادیتم بالحیات الدنیا، امی دنیای بیچاره را خلا شما خیلی با ارزش گرفتین، من الاخره فما متاع الحیات الدنیا فی الاخره الا قلیل. این خیلی ناچیز است، بی توجه نکنین. همچنین نکته دیگری که انسان ها را بخل و عدم انفاق فی سبیل الله مانع دیگری است که انسان به سوی مصیبت ها میره و وسایلی که ما را همکاری میکنن نهایتا به توجه کرد که ما را چگونه میتونیم که وسایلی که به دست بیاریم که ما به قربانی ها آماده شویم. عدم دلچسپی به دنیا.
اگر وقت دلبستگی با دنیا داشتیم ما میتونیم که قربانی بدیم. شکست خوردگی را از دست دادن. انسانی که گفت که والا قربانی دادن چی فایده داره، ما پیروز نمیشیم، ما وحدت نمیتونیم، ما سرفراز نمیشیم، این انسان قربانی نمیده. وقتی که باور داشتی که پیروز میشه مصرف میکنی. بیمانه که امتی که به پیروزی خود باورمند نباشه، ملتی که به همبستگی خود باورمند نباشه، اونا قربانی نمیدهند. همچنین حب دنیا، حب دیگرها را دوست داشتن که ما اگر مرفه باشیم دیگرها هم باشن و مثل که ما امنیت را دوست داریم دیگرها را هم با امنیت زندگی بکنیم. وقتی که ما امت خود را، ملت خود را، خانواده خود را، قریه خود را، محیط خود را دوست داشتیم قربانی میدهیم. همچنین داشتن شجاعت و اقدام، انسان جرأتمند قربانی، انسان بزدل که سر مرگ خود و سر زندگی خود و سر اولاد خود و سر متاع خود بترس، از او چیز درست نمیشه. شجاعت وسیله دیگری برای قربانی است. همچنین همت عالی داشتن، انسان با همت قربانی میده، انسان دون همت را توقع قربانی نشود. همچنین کسی که با کرم و عدم بخل موصوف باشه، با اهل خیر رفاقت کردن، انسان با غیرت را دوست گرفتن، اینها چی میشه؟ همچنین با وعده های خداوند که در موعظ قربانی وعده ها داده، او را یقین کامل داشتن انسان به قربانی و میداره. و کوتاه ساختن آرزوها و همچنین از انسان‌های با همت مطلع شدن انسان به قربانی و می‌دارن. نهایتاً چیزی که ما آرزومند هستیم که ملت عزیزی ما درک بکنه، ما در محک قربانی بزرگ هستیم. ما سیاستمدارای خود از طرفین درگیری خود آرزومند قربانی هستیم. شجاعانه به خاطر ملت خود قربانی بدهین، ان شاء الله سرفراز خواهد شدیم. تشکر بسیار زیاد استاد و از شما بیننده هایی که پای صحبت های استاد گرامی ششتین. تا این دم وقت بخیر، الله یار و نگهدارتان باشه.